یا چطور بچه خیلی خوش اومدین به یه ویدیو جدید دیگه. من بدفایکر هستم. اینجا قراره که بهتون آموزش بدم چطور با یه چند تا تنظیمات ساده توی شبیه سازتون FPS خیلی بیشتری بگیرید و اگه توی بازی بر فرض مثال FPS 60 70 میگیرین با این تنظیماتی که من میگم بهتون حداقل FPS 80 90 رو میگیرین و حداقل یه 20 FPS 30 FPS افزایش میاره سیستمتون. و اگه میخواید این آموزش یاد بگیرید حتما تا آخر ویدیو با من همراه باشید. و قبل اینکه بریم سراغ ویدیو، اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما ویدیو رو لایک کنید، یه کامنت برای ما بذارید و مهمتر از همه کانال رو سابسکرایب کنید که بزرگترین حمایت شما از منه. و ویدیوهای قبلی ما رو اگه ندیدین برید ببینید که آموزش دادم چطور سنس پیسی خودتون رو بچینید که لینکش این بالا میاد که بهترین سنس هایی که خودم داشتم و 10 تا بهترین سنسر رو توی این ویدیو گذاشتم. حتما برید و ببینید. خب اول از همه بریم شبیه ساز خودتون رو باز میکنید. بعضیاتون میایید میپرسید که بهترین شبیه ساز کدومه؟ حالا به نظر من بهترین شبیه ساز از نظر من و به سلیقه من MSI بهترینه، ولی چون که من حالا یه چند تا باگ داشت فقط برای PC من، برای هیچ PC دیگه من نشنیدم که MSI باگ داشته باشه. اون باگم این بود که موس وسط بازی گیر میکرد و نمیتونستم سفر رو بچرخونم و برای همین اون شبیه ساز حذف کردم و الان نسخه بلوستکس 5 پلی میدم و نسخه 5 MSI هم اومده که اگه میخواید نصبش کنید خیلی راحته. فقط کافی که بنویسید MSI اپ پلیر نسخه 5 که حالا اینم بلوستکس نسخه 5 هست. خب الان تا اینش باز میشه من این تنظیمات رو بهتون بگم. خب تنظیمات شبیه ساز باز میکنید و خب الان اینجا این صفحه ایه که برای کلیه شبیه سازها، چه LD پلیر باشه، چه ممو باشه، چه ناگز باشه، چه MSI نسخه 4 یا 5 یا بلوستکس 4 یا 5 باشه، کلیه شبیه سازها همینه، همین تنظیمات رو داره و هیچ تغییری نداره، یعنی کلا تنظیماتش همینه و بستگی به سیستم خودتون داره. الان من CPU من 4 هسته است که میبینید 4 کورد نوشته و حالا این برای CPU. اگه میخواید که CPU تون بیشتر درگیرش باشه و FPS خیلی بیشتری بگیرین، حالا خودکار روی مدیوم هستش و دو هسته رو استفاده میکنه، ولی چون CPU من 4 هسته هستش من روی 4 هسته میذارم و حالا بستگی به سیستم خودتون داره که سیستم شما CPUش چند هسته هستش و بیشترینش رو سعی کنید نذارید. حالا چون من CPUم 4 هسته هستش و میخوام FPS خیلی بیشتری بگیرم 4 هسته میذارم. اگه شما میخواید FPS خیلی بیشتری بگیرید روی 4 هسته بذارید. بعد اینجا برای رم هستش که نوشته 4 گیگ. حالا برای من رم 8 گیگه. 4 گیگش رو گذاشتم برای ویدیو برداری و فیلم برداری OBS که زیاد لگ نشه. کلا توی تنظیمات خود ستینگ این کار انجام دادم و 4 گیگش مونده برای اینجا که اینجا هم نشون میده 4 گیگ. کلا رم من 4 گیگه، 8 گیگه و 4 گیگش رو گذاشتم برای گیم و اینا، 4 گیگش هم برای کارهای دیگه است. بعد اینجا من بازم برای رم این پایینیش که نسخه بیشترینش رو میذارید. حالا این برای گزینه 0 یعنی هیچ کدوم، اینم یه ذره پایین ترشه، لاو مموری اینا هم هایته که به نظر من بیشترینش رو بذارید. خب الان اینجا برای شما این دوتا تیک فعال نیست. این تیک پایینی برای اینه که این سمت چپ پایین FPS شما رو نشون میده که با این روشن کردن این میتونید ببینید FPS چند میگیرید توی گیم و اینجا برای شما FPS برای من میبینید که 240. برای شما اگه این تیک روشن نباشه میبینید روی 60 و اگه بیاید این تیک روشن کنید و اینو تا آخر بکشید سیستم شما سعی میکنه بیشترین FPSی که میتونه بهتون بده. خب اینجا میبینید نوشته فریم ریت 240 و همین آخرش 240 و سیستم شما اگه این تیک روشن نباشه FPS 60 بده، با این روشن کردن این تیک راحت FPS 70 80 رو بهتون میده و اگه FPS 70 80 ساده میگیرید با این روشن کردن این حداقل FPS 100 رو بهتون میره. بعد اینجا حالا اینجا تموم شد و این تیک اینم برای اینه که حالا اینو روشن کنید این بالای خاموش میشه. اینم برای همون فریم ریت، فقط یه ذره سیستمتون رو اگه اینو روشن کنید سیستمتون لگ میشه و همون FPS 60 رو میگیرید ولی یه ذره لگ تری میشه. به نظر من همون 60 اینو روشنش کنید بذارید باشه. بعد اینجا بریم قسمت دیسپلی. به نظر من اصلا این نسخه ها و این عددها برای FPS هیچ دخالتی ندادن، فقط صرفا برای گرافیکه و وقتی بازی میکنید هیچ FPS کم یا بیشتر نمیشه. ولی اگه بیاید ویدیو بگیرید، حالا بر فرض مثال 25 60 در 1440 بذارید روی این نسخه بذارید، اگه بیاید فیلم هم بگیرید شاید لگ بشه، ولی این یه ذره گرافیکش رو میبره بالاتر و گرافیک بهتر میشه.
اینجا هم که برای DPI که اصلا برای FPS اینا مهم نیست. خب بعد اینجا گرافیک که حالا اینجا برای من خودکارش هست، اینا رو همونجور گذاشتم. فقط اینجا میایید برای شما روی این قسمت دومی هست و قسمت اولی رو میذارید و سیوش میکنید و این تیک هم حالا میبینید برای من کارت گرافیک هم رادیوم RX 570 هستش که اگه شما سیستم جی پی یو تون یه ذره بالاتره و بهتره یه ذره و میدونید که FPS بهتری بهتون میده، حتما این تیک رو روشن کنید و سیوش کنید. خب بعد اینجا دیوایس که مهم نیست. خب بعد اینجا کدوم بود؟ خب اینجا میاید قسمت فون، این نشون میده که سیستم حالا بستگی به گوشیه دیگه، یعنی شما انتخاب میکنید نسخه گوشیتون توی شبیه ساز چی باشه. حالا سامسونگ S21 اولترا، سامسونگ گالاکسی S8 پلاس و تمام گوشی‌های دیگه هست که برای سامسونگ و بعضی گوشی‌های دیگه هم هستش مثل ایسوس و اینا. خب اون بالایی‌ها به نظر من بهتر نیست، همین بیاید قسمت سامسونگ و اینا رو انتخاب کنید، چون من از اول S10 رو انتخاب کردم دیگه نمیخوام عوضش کنم و دوباره از اول تنظیمات و سنسور اینا رو بچینم. همون اول من S10 رو انتخاب کردم، ولی شما اگه دوست داشتید به نظر من پیشنهاد من گالاکسی S21 اولترا رو انتخاب کنید و با اون پلی بدین و این تیک رو اصلا تغییر ندید که روی این بذارید. خب الان اینجا هم که روی اولیش بذارید باشه و دومی نذارید. بعد دیگه اینجا هم که همیشه آپدیت میده، فقط بیاید اینجا اگه میخواید شبیه سازتون رو همیشه آپدیت نگه دارید و نسخه جدید اومد با خبر بشید، بیاید اینجا قسمت about اینجا نوشته چک فور آپدیت که روی چک فور آپدیت بزنید این میچرخه و اگه آپدیتی داشته باشه اینجا آپدیت ها میگه که حالا اینجا میبینید زده نسخه من 59 زده که نسخه 15 اومده، اگه میخواید دانلودش کنید اینجا دانلود آپدیت رو بزنید که حالا من این روی این بزنم شروع میکنه آپدیتش کنه. خب این از تنظیمات شبیه ساز بود. خب بچه‌ها این بود از این ویدیو، امیدوارم خوشتون اومده باشه. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید، یه کامنت برای ما بذارید و مهمتر از همه کانالمون رو سابسکرایب کنید که سابسکرایب شما بزرگترین حمایت و تنها راه حمایت شما از منه که باعث میشه کانالمون رشد کنه و لایک کردن هم باعث میشه که ویدیو به افراد بیشتر پیشنهاد داده بشه و ویوها بیشتر بشه و شاید ما هم رشد کردیم کانالمون که حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید. اگه دوست داشتید برید ویدیوهای قبلی ما رو ببینید که توی ویدیوهای قبلی آموزش دادم چطور سنس خودتون توی فری فایر بچینید که بهترین سنس ها و 10 تا از بهترین سنس هایی که خودم داشتم و افرادی که پی سی پلیر بودن و سنس ازشون گرفتم و گذاشتم توی ویدیو، حتی ایکس وای و چیدن ایکس وای و تنظیمات موس و اینا رو بهتون آموزش دادم که حتما برید ببینید اون ویدیو رو و یه سر به کانالمون بزنید. اگه دوست داشتید ویدیو رو حتما لایک کنید و سابسکرایبتون نره تا ویدیوهای بعد. فعلا